این ماشین واسه تو کردم عدد ماشین واسه دارم میچرخم. واقعا به وصف نمیاد چه حس جالبی داره اینجا زیر این بارون با این آبشار بابا. خوش اومدیم به چهارمین ولاگمون از سفرمون در جزیره بالی. الان اومدیم قسمت شمالی جزیره. این قسمت شمالی جزیره من جمله شهر موندوک و روستای لموکی که ما الان اومدیم کلا معروف به منطقه آبشارها. آبشارهای فوق‌العاده زیبایی داره وسط جنگل‌های انبوه و در کنار تپه‌های برنجی. الان هم اومدیم یه دونه سرسره آبی دستاز خدا میخوایم بریم 30 متر سرسره آبیه و طبیعی میخوایم بریم که امتحانش کنیم. همچنان توی مسیر رسیدن به موندوک هستیم. الان شمال جزیره ایم و همینجوری از کنار این اقیانوس داریم رد میشیم. گفتیم یکم اینجا خستگی در بکنیم و یه چیپس برنجی بگیریم. اینا چیپس های برنجیشونه. خود بالینزیا اینجا اینا رو درست میکنن و لوکاله محلی. ساحلش هم مشکیه، خوشگله. من نمیدونم اینجا مثل که از آتشفشان و فعالیت‌های آتشفشانی درست شده یا نه، ولی شیرش قشنگ مشکیه. آره این قسمت شبیه ساحل‌های شن مشکی هاواییه. خیلی بامزه. یه دونه رستوران خیلی محلی بغل جاده است که محلی دیگه از این محلی تر همه رو به بالینیز نوشته. بعد دیگه ازش سوپ گرفتیم با راننده عزیزمون علی نشستیم. علی چیکار می‌کنی؟ Hello, we are in local food. We try local food with meatball soup and chicken soup. Okay, try. چقدر خفنه. خیلی عالی. چایمون هم آورد. اول رفت تو لیوان پلاستیکی برامون چای آورد. گفتیم بابا لیوان پلاستیکی که سرطانزاست. بعد گفتیم اونو نیار دیگه لطفاً جدید بیار. بعد نگاه کن این دفعه 2 تا لیوان مثل هم نداشت. لیواناشون کوچولوئه. و خیلی هم کوچیک‌تر شد. تو نداره. خیلی گوگلیه. قشنگ محلی ترین جاییه که وسط جاده پیدا کردیم زدیم بغل. بعد بغل استراحتی بکنیم هم خودمون هم علی. این خانومه هم همینی که سوپو درست کرده. خوشمزه ترین سوپی که تا حالا خوردم ایشون بنده. اینجا سوپ درست میکنه. اینا داره اینجا بنزین میفروشه. بطری بنزین رو میگیرن و خالی میکنن تو باکشون. واسه همین این دیگه محلی ترین پمپ بنزینای اینا هستش.
رسیدیم به هتل بعدیمون که یکی از هتل‌های خیلی معروف ناحیه شمالی جزیره بالیه به اسم هتل موندوک پلانتیشن. یه چیز جالب اینجا چون خنک‌تره، هم نوشیدنیای خوش آمدگوییشون داغه، هم دستمالایی که بهمون دادن میدونی که خنک باشه گرمه. این ناحیه کلا تو ارتفاعاته و این قسمت هم به آبشاراش معروفه که همه توی کوه و اینا هستن. خیلی هوا خنک‌تر از جای دیگه بالیه. من که دارم حال میکنم. خیلی برو حالشو ببر. بریم اتاقمون رو اینجا ببینیم. خوشگل اتاق. توی اتاقمون گفتش که هم سویمینگ پول داریم، هم استخر خصوصی داریم، هم جکوزی. وای منظره رو ببین چه ویوی داره استخر اتاقمون. داشتم میگم هتل های اینجا خاصه دقیقا به خاطر همین. اینم تختمونه که برامون سبد گل درست کردن با حوله. این یکی جدید بوده، من تا حالا سبد گل با حوله ندیده بودم. آخه کاش از این پرنده هم ببینیم واقعا. مثلا اینجا میتونی بشینی کار بکنی. اینم دستشویشه، دستشویی بزرگه، هات‌تاپشه، اینم که همومشه، این برم که توالتشه. برامون یکم هم میوه گذاشتن. این قسمت هم برامون چای ساز و قهوه ساز گذاشتن، اسپرسو، فرنچ پرس، بالی کافی، B60 نمیدونم چیه و کلی چایی که میتونیم درست کنیم با این میوه های خشک و گیاهای خشک. ببینید صبح با چه منظره بیدار شدین. اصلا فوق‌العاده است این منظره. یه بهتون نشون بدیم. قشنگ منظره آب در اقیانوس رو داریم و جنگل. استخرم حسابی دماش عالیه و گرمه، 28 درجه خودشون گفتن. دیگه قراره امروز رو بریم صبحونه بخوریم و بعدش بیایم بیفتیم توی آب. خیلی خوشگله. قراره اول بریم آبشار ببینیم. اول آبشار بده. من که ذوق دارم زودتر داخل بنستم. چون خیلی بزرگه با گلف کارت میاد دنبالمون برای صبحونه و جاهای مختلف. سکسما. تو ریزورت هایی که خیلی بزرگن برای که بتونی راحت از یه جا بری یه جای دیگه از این گلف کارت ها میذارن که ما قبلا توی مکزیک فقط این تجربه رو داشتیم ولی الان اینجا برای دومین بار دیدیم. سکسما. See you in the restaurant. Thank you. برای صبحونه اومدیم این رستوران اصلیش کنار استخر اصلی. اینجا کلا یکم ارتفاعش بیشتر بالاتر از هتل ما و منظرش هم که فوق العاده، همون تقریبا همون منظره ما رو داره ولی خب بیشتر این سمته. خب این غذایی که من گرفتم یه غذای کاملا صبحونه محلی بالینیزه که حسین بگو چیه توش داشت؟ برنج خیس له شده است، شبیه مثلا یکم شبیه فرنی غیر شیرین با تخم مرغ و پیاز داغ و سبزیجات. چیپسش هم چیپس میگوه. خب چیپسش آره طعم میگم چیپس برنج با طعم میگو. کلا این تو بالی خیلی برنج زیاد میخورن، چه تو چیپس چه تو صبحونه چه تو مثلا نهار و اینا. مصرف برنجشون بالاست مثل ایرانیا. خیلی جالب بود. Thank you. این دفعه با گلف کارت آوردنمون به دم ورودی پارکینگش که با این آقا که امروز رانندمونه بریم سمت آبشارا. گلای سبز داره اینجا.
خب روز آبشارگردیمون رو شروع کردیم و اولین آبشاری که اومدیم اسمش هست بانیومالا. این یکی از همش به هتلمون نزدیکتر بود. چقدر راهش قشنگه، پر از این گلای آبی رنگه. خیلی خوشگله، سبز و آبی. رسیدیم به ورودی اصلی این آبشار که اینجا بلیتش رو میفروشه. نفری 50,000 که دیگه قیمتش هم شد $3 خورده. بهمون یادگاری هم دادن. خوشگله اتفاقا. اینا رو همه جا میفروختن. آره. شد نخریدیم. اوه چقدر خوشگله این آبشار. وای من. در 12 تا آبشاری که اینجا هست قشنگ از اینجا میشه دید. خیلی نازنازیه. من دوست دارم اینجا رو. بریم تو آب. حالا دیگه اومدیم توی آبش ولی سرده، یعنی یه ذره سخته رفتن زیر، ولی حالا تلاشمون رو میکنیم. آبشار زیبا. واسه مرسی طولانی در میاره وگرنه خوبه. نگاه کن رو به چه منظره ای، چه طبیعتی. عجب آبشاریه، نگاه کن. من تا حالا اینجوری آبشار ندیده بودم که دقیقاً جایی که آب میریزه پشت این برگا و سبزهای قشنگ باشه. خیلی فوق‌العاده است. می‌بینید زیر آبشار هست از اینجا اینجا هم میشه. یخ زده. خیلی خوبه. نگاه از زیر چقدر این گیاه ها جالب باش کردن. خیلی واو. حالا رسیدیم به آبشار بعدی. یه روستاست به اسم لموکیه. یه سری آبشار این تو هست. واسه ببینید Lemuke village. اسم روستاش لموکیه و اول با موتور قرار ما رو ببرن به آبشار اول. Let's go. Jalan. وارد میشیم.
خیلی هیجان انگیز بود توی بارون روی موتور با اون مناظر اصلا عالی بود تجربه. بعد کل این پکیج رو بهمون دادش 400,000 تومان. بگو چیه توش چیه؟ آره $25 میشه که نفری $25 که چند ساعت قراره باشون باشیم، یه چند تا آبشار بریم، یه دونه سرسره آبشاری بریم آخرش و وسطش هم که ناهار میخوریم. برای ارز خودشون خب پول زیادیه به نسبت 400,000 تا، منتها برای ما قیمتش خوب در میاد. اینجا باید از 500 تا پله حدوداً بریم پایین، بعد برگشتن باید همه رو برگشت. از 500 تا باید بریم بالا. دقیقاً. اشهدمون رو خیلی پله‌اش بلنده هر کدوم. اوه. یکم لیزه، باید خیلی آهسته و با احتیاط بریم. یه لباسامونو کندیم گذاشتیم کنار که بریم زیر آب، هرچند که الان جریان آب خیلی شدیده ولی گفتیم حیفت آدم تا سکون پول بیاد نره تو آب. واقعا به وصف نمیاد چه حس جالبی داره اینجا زیر این بارون با این آبشار بابا خیلی خفنه. نمیدونم شما هم به همین اندازه که برای من خفنه برای شما هم هست که نه، واقعا باباحته. حالا گروه بعدی اومدن رسیدن، ما دیگه داریم کم کم آماده میشیم بریم آبشار فیجی. وسایل اون که گذاشته بودیم خیس نشد. ما هم دوباره پلاستیکامون رو دستمون کردیم که بریم سمت آبشار بعدی، آبشار فیجی. حالا اومدیم مسیر اینوری رو شروع کردیم که میره سمت آبشار فیجی. انگار وارد باغ گل شدیم انقدر جا تنوعش مختلفه. آره. حواسم به این مشکل بارون میاد همینجوری باید اینا رو بگیری و بری. این هم از آبشار فیجی، این یکی هم خیلی قشنگه.
این آقا هم راهنمای محلی مونه. کلا اینجا میخوای بیای برای اینکه مسیر رو گم نکنی حتما باید با راهنمای محلی بیان که همون دم ورودی هستن، میتونی پول بدی بگیری. الان همینجوری داریم میریم بالا. البته میبینید نفس میزنم به خاطر اینکه بیشتر راه اومدیم تا الان. مسیر برگشت به اون قسمت بالایی که بعدش از اونجا بریم برای ادامه تور. ببینید این تور لیدرمون، راهنمامون که امروز با همون بود، میگه که تو اون خونه‌ای که اونجاست، اون خونه کلبه‌ای اون ته وسط جنگل اونجا به دنیا اومده و مامان باباش هم هنوز اونجا زندگی میکنه. مثلا تو چقدر خوششانسی، چه جای خوشگلی. گفتش من موگلی ام، من پسر جنگلم. آره موگلی پسر جنگلم. موگلی. حالا داریم با موتورسیکلت برمیگردیم دوباره به اون جایی که ازش شروع کردیم. ادامه مسیر یه بر دیگه این جنگله. Thank you. Welcome to Warung Juret. اینم رایس تراسه همین چالیزار برنجش. چه منظره قشنگی غذا می‌خوریم. خیلی خوبه منظره نهارش. نه؟ با یه محلی رو دارم نمیشه دیگه، بهترین جاها رو بشه بیشتر. در اون آب نارگیلامون آوردن، نگاه کن چقدر زیاده. چقدر گوش داره. تا حالا نارگیل به این آبداری و گندگی ندیده بودم. بارونو دوست دارم هنوز، چون تو رو یادم میاره. بارونو دوست. وای ببینین چی گرفتیم. حسین خودت بگو دیگه. به به. این بار 4 داریم دوریان میخوریم توی این سفر. توی ولاگ مالزی اولین بار بود که خیلی یهو شوکه شدیم وقتی خوردیم. این میوه رو بهش میگن شاه میوه ها. خیلی طعم شدیدی داره و اگه اولین باری که بوش میکنین حس میکنین ببخشید بوی خیلی بدی میده. وارد جزئیات نمیشم، ولی وقتی هم طعمش رو میچشین اصلا یک مرتبه یه طعم خیلی عجیب میزنه زیر زبون آدم، تعجب میکنید. تو مالزی میتونید واکنش اولمون رو ببینید تو ولاگ مالزی. بعدش تو سنگاپور امتحان کردیم، بعدش توی میدان اندونزی که یکی از معروف‌ترین جاهای دنیاست برای دوریان، و حالا وسط این جنگل اومدیم 4مین دوریان این سفرمون رو بخوریم. این یک عالمه خاصیت داره این میوه. خاصیتاشو توی ولاگ میدان گفتم، الان حضور ذهن ندارم، ولی جزء خاصیتاش تقویت شدید سیستم ایمنی بود. ویتامین آ، ب، س، نمیدونم برای کلی از درمان کلی از بیماری‌ها خوبه و در مجموع خیلی خیلی میوه پرخاصیته. این خیلی خوشمزه است، خیلی شیرین و خوشمزه است. چقدر خوبه دوریان. آره من فکر کردم میدان فقط شیرینه، ولی اینم به اندازه میدان شیرین و خوب بود. ببینین برام منگوستینم آورد. توی مالزی من منگوستین خیلی دوست داشتم، هنوزم دوستش دارم، ولی توی مالزی به منگوستین میگن ملکه میوه ها. خیلی هم خوشمزه است. نگاه کنید داخل شبیه سیره، بیرونش هم که شبیه بادمجونه فکر کنم، ولی یا لبو، و خیلی طعم شیرین و خوشمزه‌ای داره دیگه. الان هر دوشو داریم جلومون، هم در واقع شاه میوه ها رو داریم، هم ملکه میوه ها، دوریان و منگوستین. خب غذایی که گرفتیم هر دومون اینو هم گرفتیم، چیکن کاری گرفتیم که با برنجای خودشونه. قشنگ همینجا کش کردن و همینجا برداشت کردن، یه چیکن کاری هم ریختن روشو دادن که ما بخوریم. این دوتا گنده ها
اینا درختای دوریانن. این درختایی که اینجا هستن، اینا همه درختای منگوستینن. و الان دقیقاً بهترین فصل اومدیم، چون هم منگوستینای خیلی خوش تازه و شیرینی داره، هم دوریاناش فوق‌العاده بود. یعنی من واقعا یکی از بهترین و شیرین ترین دوریانایی که خوردم و همه اینجا خوردم و یکی هم تو میدان اندونزی. اینم منگوستین. آره اینم منگوستین کاملی که هنوز حسین باز نکرده. داخل شبیه سیره. خیلی باحاله. وسط این دشتای برنج، وسط این تپه‌های برنج داریم موتور سواری میکنیم. چقدر خفن بود این موتور سواری وسط این تپه‌های برنج. قشنگ عین رویا بود. یعنی واقعا عین رویا بود. سگه رو ببین. برای سرسره طبیعی ساخت خدا. سرسره 30 متر طولشه. 30 متر قراره سر بخوریم. اینجا خوابید که آب بیشتر جمع شد. برم میپرم تو گردان. بچه‌ها یه نکته مهمی که راجع به سفر به بالی باید بگیم اینه که ما الان توی ماه فوریه اومدیم که به عنوان لو سیزنش حساب میشه و به خاطر همین بارونایی که میبینین لو سیزن حساب میشه. بیشترین توریست ها فصل جون و جولای آگوست و تابستون میان. در راهنمون داشت میگفتش که اگه تو فصل های سیزن میومدی اصلا اینجا مثل مور و ملخ همینجوری توریست ها داشتن میچرخیدن، ولی ما الان اینجا 2 نفره اینجا رو خصوصی برای خودمون داشتیم. ما خودمون واقعا راضییم از اینکه تو فوریه اومدیم، به خاطر اینکه اولا که کلا بارون اونقدری نیومد که اذیتمون بکنه، مثلا هر روزی یه مقداری اومد. حالا این قسمت موندوک که الان اومدیم یه ذره بارون خیس‌تره، تو ارتفاعات و اینا بارونش بیشتره، ولی بازم حتی اینم امروز واقعا ما رو اذیت نکرد. خیلی لذت بردیم توی این بارون. یه کیسه کشیدیم رو وسایلمون رو همینجوری رفتیم. یه خوبی دیگه هم لو سیزن داره اینه که کلی از این هتل‌های خفن بالی کلی تخفیف‌های ویژه میذارن همیشه و میتونید یکی از همین هتل‌ها رو با قیمت خیلی
خلاصه ماه فوریه واقعا به نظر من ماه خوبیه برای سفر به بالی، چون قشنگ توریستا خیلی کمترن. حالا داریم میریم اون بالا. نیکا از قبل رفته منتظره. نگاه کن چقدر رودخونه گلی و سنگین‌تر شد. بارون شدیدی که داره میزنه همینجوری رودخونه رو شدیدتر کرد. قشنگ ما شانس آوردیم که به موقع اومدیم، سرسره بازیامونو کردیم و دیگه این بارونه بهمون نخورد. پله ها رو دیدی چه سیلی گرفته بود؟ پله آبشار درست شده بود. بالاخره این بارونه یکم کم شد. ما هم زیر آلاچیقشون نشستیم تا بارونه یکم کم شدشون گفتن خطرناک موتور سواری زیر اون بارون و دیگه بالاخره الان داریم از این جنگل میزنیم بیرون. بعد غروب دوباره رسیدیم به هتلمون، ولی الان هنوز یکم روشنایی هست. گفتیم سریع بیایم تو این جکوزیه. اینجاش فردا میتونیم صبحشون طلوع ببینیم اگه بشه ها؟ آره که غروب اون بره حتما طلوع باید اون پشت این درخت هست احتمالا، ولی اوکیه. فکر کنم رنگ آسمون خیلی خوشگل باشه. نگاه این حلزونه چقدر بامزه است. از انگشت نیکا اومد بالا. تا حالا حلزون به این کنجکاوی ندیده بودم. خیلی کنجکاوه. اول دستم آوردم کلی گردنش آورد بالا که دست منو تماشا کنه، گوشت منو. بعد دیگه کم با شاخکش بازی کردم، دوباره می آورد بیرون، دوباره میکرد تو، ولی اصلا نمیترسه. خیلی جالبه. بعد حالا هم سوار انگشت من شده که ببینه بقیه اعضای بدن من به چه شکله. قشنگ داره کنجکاوی میکنه. باز دوباره هفته کاری من شروع شد. این آخر هفته خیلی حال داد که لازم نبود کله سر کار کنم 2 روز، ولی امروز دوباره از 3 صبح دارم کار میکنم و الان وقت طلوع شده. نگاه چقدر قشنگه این منظره. حالا این صابونه رو امروز صبح گفتیم برامون تو این تخته های شناور بیارن. یه این دفعه بخوایم اینجا بخوریم صابونه. ما که غروب اینجا رو نرسیدیم هر دو شبی که اینجا بودیم ببینیم به موقع، ولی خب حداقل طلوعش رو دیدیم و خب از این طرف نبود، از پشتمون درخته بود. تخم مرغ و نودل گرفتم. بوبو ایام دوباره گرفتم. بوبو ایام باز دوباره. نوشیدنی هم که آب پرتقاله و یه نوشیدنی جینجر با اینم بوبو ایام که برنج آب برنج با مرغ و سبزی و تخم. 4 روز دارم این بوبو ایام میخوام، انقدر که خوشمزه است. حالا اومدیم برای تور کشت قهوه.
یکی از فعالیت‌های این هتل اینه که بیای تور کشت قهوه کنی، چون کلا این مجتمعی که این هتل موندوک هودینگ توشه فقط هتل نیست، کلا یه مجتمع بزرگ کشت و کلا این ناحیه شمال بالی و مخصوصا موندوک یکی از فعالیت‌های اصلیشون همین کشت قهوه است. و حالا رسیدیم به اولین قسمت از تورمون. اینجا این قهوه عربیکا 4 سالشه. میگه این قهوه دونه های قهوه عربیکا که دیدیم کلا دونه های قهوه رو تا قرمز نشن نمیتونن برداشت کنن و کلا هم در سال یه بار محصول میده بهشون که اونم توی زمان جولای you said May تا جولای هستش این زمانش. این قهوه کلا توی بالای 1200 متر از سطح اقیانوس باید ارتفاع داشته باشه که تو بتونه به وجود بیاد. برای همین هم هستش که توی موندوک چون سطح ارتفاعش واقعا هم بالای 1000 متر از اقیانوس فاصله داره، اینجا خیلی این عربیکا قهوه عربیکا اینجا زیاد کش میشه. این الان مثلا آماده است، قرمزه. ببینید الان مثلا این یکی تقریبا آماده است، قرمز شده. میگفتش که این درخت‌ها رو وقتی که دارن رشد میکنن هی از بالا باید قطعش کنن که پهن بشن به جای اینکه ارتفاع بگیرن. اینجوری تعداد شاخه‌هاش بیشتر میشه و دونه‌های قهوه بیشتری میده نسبت به اون یکی که رفته بالا. خیلی بازدهیش پایین‌تره الان اونی که رفته بالا، این یکی بازدهیش خیلی بیشتره. آره این بیشتر همش چیز داده، شاخه‌های پربار داده. بعد میگه که یکی دیگه از قهوه‌هایی که خیلی اینجا معروفه روبوستاه که اون توی فاصله‌های 600 تا 800 متری، ارتفاع 600 تا 800 متری از دریا درستش میکنن. مثلا اینجا فعلا کش نمیکنن، اینجا همون قهوه عربیکاست. بعد اون روبوستا هم خیلی خیلی قهوه انرژیزاییه و عربیکا یکم قهوهش کمتر کافئینش، برای اینکه به وسط برسوننش اینا میان یه قهوه دیگر رو درست میکنن که به اون قهوه میگن قهوه بالینیز که مال خود بالی هستش که دیگه نه خیلی اون انرژی رو بهشون بده نه مثلا کافئینش کم باشه. در ضمن میگه که توی این ناحیه در سال 100 تن از این قهوه ها برداشت میکنن. قبل از اینکه این شکلی بشه میوه بده گلاشون به این شکله و دیگه بعدم که این میوه ها رو میده که در سال 100 تن میوه میده. یه چیز جالب، این دونه هایی که قرمز میشن، دونه های قهوه‌ای که قرمز میشن و خیلی از پرنده ها میان میخورن داخلش رو به خاطر اینکه شیرینه. من فکر نمی‌کردم که این دونه قهوه واقعا شیرین باشن. یکیشو امتحان کردم از این قرمزا دیدم واقعا یه مایه خیلی کوچیک شیرینی از توش در اومد. نه چطور بود حسین؟ مزه چی میداد؟ آره شیرین بود. نزدیکترینش فکر کنم گیلاس ها. آره یه چی تو هم مایه ها. آره نزدیکترین مزه‌ای که میتونم بگم. علاوه بر کشت قهوه از وسایل بازیافتی هم استفاده میکنن برای ساختن انواع اقسام کاردستی‌های مختلف و حتی فرنیچر مثل صندلی و میز. حالا بیام بهتون نشون بدم. اینو به وسیله پرینتر سه‌بعدیشون که اونجا ساختم و تمام پلاستیکای بازیافتی. یکی هم یه دونه صندلیه مثل صندلی بازیافتی، دوباره میز بازیافتی و حتی کلیدای هتلشون هم از همین طریق درست میکنن. این 3D پرینترشونه. پرینتر سه‌بعدی با آشغال پلاستیک ندیده بودم. خیلی جالبه. We made a lot of pictures like this. حالا داخل همین هتل استبل هم دارن برای نگهداری اسباب. کسایی که میمونن توی این هتل میتونن بیان پروگرام‌های یه ساعته یا حتی بیشتر تور اسب‌سواری دارن که ببرن دور این دهکده رو بهتون نشون بدن با اسب. اینجا هم درخت دارچین کشت میکنن، از ساقه خود درخت گرفته میشه ولی برگش رو الان باز کرد بو کردیم، خب برگش هم یکم بوی دارچین میداد. جالب. درخت
جک فروتای توپل مپلی هم داده. حالا میخوایم اینجا چند تا از قهوه هایشون رو که خودشون درست میکنن رو امتحان بکنیم. الان 6 تا طعم مختلف قهوه رو میخوایم اینجا امتحان بکنیم و یه چیز خیلی جالبی هم که فهمیدیم اینه که قهوه هایی که فروتی هستن یعنی میوه‌ای هستن، مثلا از نارگیلیه یا آووکادویی یا طعم پرتقال میده، اینا هیچ کدومشون توش اون میوه استفاده نمیشه. در واقع یه جوری این قهوه رو درستش میکنن که طعم اون میوه رو بگیره. خیلی جالبه برام. کلی کلاس‌های مختلف و دوره‌های مختلف آموزشی داره که بتونن به اون لول برسن که از طعم قهوه بتونن طعمای پرتقالش رو مثلا در بیارن یا طعم نارگیلش رو در بیارن. اصلا خیلی جالبه. نه تا حالا یه همچین چیزی نمی‌دونستم. من واقعا پشمام ریخت. اصلا نمیدونستم. این به خاطر اینکه این دونه‌اش خب مثل یه میوه است، دورش واقعا شیرینه دونه نارگیل، و اینکه چجوری بتونن این شیرینی رو تو مراحل خشک کردن و سرخ کردن و اینا استفاده کنن که قهوه رو سوق بدن به اینکه اون طعم مد نظرشون داشته باشه، واقعا یه هنر خیلی جالبه و اینو تازه یاد گرفتیم که یه همچین ویژگی داره قهوه. ما اول از نچرال شروع کردیم، قهوه نچرالش خیلی خوشمزه بود. حالا اینو دوباره شستیم، قاشق رو توی این آب جوش و حالا میخوام از قهوه عسلیش امتحان کنم. چطوره؟ هم عسل میده؟ من بیشتر از عسلیه رو بیشتر دوست داشتم. با اینکه شیرین نیست ولی خوشمزه. یکیش فولواشه. فولواشونه که کامل دیگه تمام پوست و اون محتوای شیرین و همه چیزو میکنن و قهوه رو خوش میکنن. هانی همونیه که پوستشو میکنن ولی گوشتش هنوز بهشه. نشال همونیه که با پوستش و اون گوشت توش که شیرینه پختش میدن. حالا پیبری گفتش این قهوه انایروب قهوه خیلی شیرین حالت فروتیه. آره میوه‌ای شونه، خیلی میوه‌ای تر از بقیه است. اسانس میوه رو بیشتر توش حس می‌کنی و اینو باید چند روز اکسیژنش کامل خالی کنن، تو خلا بذارن خوش بشه تا این طعم رو به خودش بگیره. خیلی خوشمزه است. You liked it? Yes, I like it. این پیبریه از اون دونه‌های قهوه گرفته میشه که فقط یه دونه از توش در میاد، یعنی معمولا هر یه دونه قهوه رو که باز کنی دو تا حالت دوقلو داره، فقط 5%ش یه دونه‌ایه توش که اون 5% رو جدا میکنن، تافته جدا بافته ازش یه قهوه متفاوت درست میکنن. این آخری هم لوباک گرونترین قهوه است که من قشنگ پرش کردم به خاطر اینکه از هضم و از خوردن و هضم کردن و دفع یه حیوانی درست میشه به نام لوباک. آره برای بهش میگن لوباک کافی و خیلی هم طعم خوبی داره. من این this is my favorite. من اشتباه کردم، کلا قهوه گرونی هست ولی گرونترین قهوه نیسته، چون خیلی از کسایی که ما دیده بودیم فیلم گرفته بودن راجع به این قهوه گفته بودن گرونترین قهوه دنیاست، در حالی که نه، این اصلا گرونترین نیست. گرونترین قهوه دنیا، چون ایشون خودشون اکسپرت هستن، گفتش که گرونترین قهوه دنیا رو کلمبیا داره. And what's the name for Eugenores. Eugenores اسم اون قهوه گرونترینه که توی کلمبیا میتونید پیدا کنید. این سالن هم سالن یوگاشونه که وقتی که کلاس‌های یوگا دارن این میز صندلی رو جمع میکنن، ولی نگاه کنین حتی این ورقه های رنگی که روی میزا میبینین همش از همین با این 3D پرینتر و از پلاستیک هایی که بازیافتی هستن درست شده. اومدن دنبالمون دیگه، وقت چک اوت وسایل ریختیم توی این گلف کارتش که این منظره زیبا رو از اتاق خودمون ترک کنیم. حالا داریم میریم توی فضای عمومیش که همچنان این منظره رو با استخر اصلی داشته باشیم. خیلی خوشگل بود. آره.
رانندمون علی اومد دنبالمون، تو لیدرمون، و دیگه ما رو آوردش توی راه سمت توین لیک. به این میگن دریاچه دوقلو، به خاطر اینکه یه دریاچه این وره یه دریاچه هم اون وره. احتمالاً یعنی شکلشون هم شبیه که میگن دریاچه دوقلو. الان هم دیگه حسابی داره بارون میاد. کلاً سمت شمال جزیره حسابی بارونی، هر روز بعد ساعت 12 کلی بارون میاد اینجا. خیلی خوشگله. خیلی قشنگ یه تپه سبز. خیلی خوشگله. این خیابونش هم ورودیش یه دونه دروازه معروف استایل بالی. سر راه این راهنمامون علی آوردمون یه دونه دروازه بهشت دیگه. یه دروازه بهشت دیگه بود که سمت شرق بالی دیده بودیم. حالا این یکی بین مرکز و شماله که علی آورد، گفت اینم یه دونه دروازه بهشت دیگه است برای اونایی که وقت ندارن تا اونجا برن. ولی این منظرهش دیگه اون منظره رو بهتون نشون نمیده که انگار وارد یه جای دیگه میشین، چون خیلی ارتفاع نداره و فقط پشتش مثلا حالت جنگلی داره و حالا الان بهتون نشون میده. آره این در واقع یه ورژن ساده تری از اون و اون قدمت و خفنیت تاریخی رو نداره مثل اون یکی. ما دیگه این یکی رو وای نستادیم تو صف عکس به خاطر اینکه گفتش 1.5 ساعت معطلی داره دیگه. ما هم قبلا 2 ساعت وایسادیم با اون دروازه بهشت اصلی عکسامون گرفتیم. بعد تازه اینجا چیز دیگه هم نداره که یعنی اونجا حداقل یه سری فعالیت‌های دیگه گذاشته بودن که جاهای عکاسی قشنگ دیگه که میتونستیم با یه پول کوچیک بریم اونا رو هم انجام بدیم، عکسای قشنگ بگیریم. کلی رستوران و کافی شاپ کنارش بود ولی دیگه اینجا هیچی هم نداره. واسه همین گفتیم 1.5 ساعت وای نستیم، ارزششون نداره. فقط بریم نشونتون بدیم از همین دور رو بعد دیگه بریم سمت قسمت‌های دیگه جزیره. داخل همین گیته وارد شدیم با ماشین و حالا اینجا هم هتله. چطوری؟ خوبی؟ آقا دوباره ریونیونمون با مسعود. چطوری؟ مسعود از دوستای خوبمون که تو ولاگ جاکارتا اگه دیده باشین، مسعود جون دوست خیلی خوبمونه که تو لیدر بالیمون هم بهمون اینجا معرفی کرد و خودش هم قبل از رفتنمون تونست بیاد بالی که این روز آخر هم دیگه پیش هم باشیم و دوباره هم دیگه رو ببینیم. خیلی عالیه که با شما بودیم. مرسی. و همچنین اینجا خیلی جالبه، برای خودشون هم هتل دارن هم رستوران دارن هم زمین گلف دارن. اینجا هم خیلی برای خودش یک مجتمع بزرگه. مسعود جون کجا اومدیم الان؟ اینجا مجتمع مسکونی هاندارا هستش، هم هتل داره هم ویلا داره. بعد اینجا زمین‌های گلف زیاد داره، باز کسی که بخواد اینجا بیاد گلف بازی بکنه و حتی اگر ساکن اینجا نباشی شما میتونی بیای از این چیزها استفاده بکنی، یه هزینه کوچیکی میدی و استفاده میکنی. آره. بعد اگر هم کسی بخواد کلا اینجا بیاد رستورانش رو استفاده بکنه یا کافی شاپش، باز اینجا میتونه بیاد بدون اینکه نیازی باشه که بخواد حتما باید اینجا ساکن بشه. کلا مجتمع خیلی بزرگ و قشنگی هستش و پیشنهاد میکنم هر کی اومد بالی و اینجا بود بیاد و لذتشو ببره. این دوستمون عبدالماجد دوست مسعوده که از جاکارتا با هم اومدن این سفر رو. اهل سودان هست و کلی با هم دیگه صحبت کردیم چون که سودان به اتیوپی نزدیکه و ما پارسال رفته بودیم اتیوپی. کلی صحبت مشترک داشتیم و ما هم خیلی دوست داریم که یه روز بریم به سودان هم سفر کنیم و واقعا خیلی هیجان دارم که یه روز شرایط طوری باشه که اونجا بتونیم بریم. So do you want to say anything about yourself? Hey, this is Majid Danku from Sudan. I'm so grateful of you everyone to watch this video. Bali is a very beautiful and there is amazing things in Bali. And don't forget to subscribe this channel and do good thing for him. And thank you so much. God bless you. Thank you, Majid. Yeah, thank you so much. Bye bye.
وای چقدر آدم هنوز اینجا تو صف وایسادن منتظر عکس گرفتن با این دروازه. حالا اومدیم دریاچه دانا و براتان که یه دونه معبد هم اینجا هست به همین اسم براتان و چون که بغل دریاچه هست خیلی معبد خوشگلیه. اومدیم اینو هم ببینیم. ورودیش نفری 75,000 تاست که میشه $5. واو ببین چه فضای قشنگی درست کردن. من خیلی این تزییناتشو دوست دارم. باغ گل و این مجسمه‌های خوشگل و دریاچه و رستوران هم داره. فوق‌العاده است. حالا هواش قشنگه واقعا. خوب شد اینجا هم اومدیم. خیلی. اینجا این دریاچه براتان بین اوبود و کاماندالوه. میگم بین اوبود و موندوکه به سمت یعنی بین شمال و مرکزه. بیشتر به مرکز البته نزدیک‌تره. از لحاظ جاده‌ای آره ولی از لحاظ جغرافیایی به شمال نزدیک‌تره. اینجا کلی قایقای مختلف دارن. هم قایقای 2 نفره دارن، هم قایقای بزرگتر دارن، هم اسپید بوت قایق موتوری دارن که میتونین بیاین اینجا اجاره بکنید و برین دور تا دور این دریاچه رو بگردین. اما اومدیم این قایقا رو بگیریم، گفتن چون خیلی بادیه نمیتونن بهمون این قایقو بدن، مجبور شدیم که اسپید بوتش رو بگیریم، یعنی قایق موتوریش که 200,000 تاست با راننده و تا 5 نفر هم میتونیم داخلش بریم. 200,000 تا حسین چقدر میشه؟ $12. خیلی قیمتش به نظرم میارزه. فقط خیلی مهه دیگه الان. آره. بازم قشنگه، خیلی خوشگله. حبیبی کام تو بالی. تا ما اومدیم سوار شدیم بارون شدید گرفت، الان سر و صورتمون داره درد میگیره با این سرعت میزنیم تو مترهای بارون. دیگه حسین آقا رانندگی داره میکنه، فرمون رو دادیم دست حسین، خدا بخیر بره. بعد اینقدر دوباره بارون شدید شد، این سقف رو طرف کشید پایین که بارون نخوره تو چشم چانه. حسین چطوره؟ حسین ما رو به کشتن نگی حسین. حسین برید بالا. حسین خوش بگذره. عالی عالی. آقا این چجوریه مسعود؟ چجوریه؟ سر دیوار. تو بینم سانا. بامزه بود. تجربه قایق سواریمون هم توی این دریاچه داشتیم بالاخره. خوب خوش گذشت. خیلی عالی. فقط من نگاه کن خیس خالی. آره. حال میده دیگه. آره. نه این همین که یعنی ما خودمون بارون رو دوست داریم و این تجربهشو برامون چند برابر میکنه، چون بشر اومده یه کشور استوایی بارونی دیگه، همینه دیگه، برای همین اینقدر خوشگل و سرسبزه. آره. اگر نمیشد کالیفرنیا خوش میشد. ببینید خیلی باحاله که یه دونه مسجد تازه خیلی هم خوش رنگ و رو و خوشگله، دقیقاً بغل همین معبد است و
مسعود جون توضیح داد که اینا جفتش مال یه خانواده است که یه سریاشون هندو موندن، یه سریاشون رفتن مسلمون شدن و برای اینکه اون مسلمانان بتونن یه عبادتگاه بغل همین عبادتگاه بقیه خانواده داشته باشن اومدن این مسجد رو براشون ساختن و الان دیگه همه به خوبی و خوشی در کنار هم میتونن عبادت کنن. جالب اینجاست که این معبد، این مسجد رو خود اون هندوها که خانواده اونا هستن در اصل اونا براشون ساختن که بتونن اونا هم عبادتشون رو داشته باشن. مقبرهشون هم با همه و در کنار هم. چقدر اینا سالیان پیش بود، خیلی سال پیش بود که این اتفاق افتاده و تا الان اینجوری ادامه داره. چقدر خوشگله مسجدش، نمیشه نزدیک‌تر رفت؟ حالا اومدیم داخل این معبد رو هم ببینیم چه خبره. از این محافظای خنگولا هم گذاشتن دم درش. نگاه چه بامزه. این معبد اولوندانو یا اولوندانا یکی از نمادهای بالیه. وقتی سرچ میکنید تو گوگل یکی از چیزایی که میاد اینه، به خاطر این زیبایی فوق‌العاده‌شه و علاوه بر اون به خاطر اهمیت مذهبیش به عنوان یکی از 9 تا معبد اصلی بالی شناخته میشه. اینو تقدیمش کردن به خدای شیوا، خدای هندوها که به اسم شیوا هست توی این فضای زیبا. آره تازه دور تا دورش پر کوههای سرسبزه که الان دیگه حسابی ابرا پوشوندنش. ساختش هم اوایل قرن 17 بوده، سال 1636 فکر کنم. غذای ماهی گرفتیم، بریم که به ماهیا غذا بدیم. نیلوفر آبی گذاشتن اینجا، ازش رد شی برسی به این قلعه‌ای که این پل قلعه مانندی که این وسط ساختن. حالا به ماهیا یکم غذا بده همینجوری دیگه. اوه ببین اصلا کریزی شدن، دیوونهشون کردی با این غذا. وای چه حالی میکنن، خیلی باحاله. چقدر وای این همه ماهی. بذار بهشون یه دستی بزنم ها کوچولو. دست منم میخوری؟ نه بابا نازی. اگه دست بزنم واقعا میخورن، خب دندون ندارن که. نمیدونم ولی خیلی دهنشون بزرگه، آدم میترسه. آره بیا نرمه. صداشون خیلی باحاله. حالا میخوایم از این پل قلعه شکلش بریم بالا ببینیم اون یا همچنان دارم دورمون میانن. نگاه چه باحال. غذا داره. اینجا هم باحاله که خودش ماهی داره پشت.
مصر هم گذاشتن از نمادهای بالی. دالی برگشتیم سمت دنپسر پایتخت بالی. توی شهر کوتا امشب هتل گرفتیم. دیگه ماجرای شرق و شمال و مرکز و این طرفای بالیمون تموم شد. فردا صبح داریم میریم کومودو. امشب شب آخر رو توی کوتا، زنده ترین قسمت بالی برای زندگی شبونه داریم میگذرونیم و حالا با مسعود جونم هستیم و دیگه دوره هم یه شب خوب رو توی کوتا بگذرونیم و بریم بخوابیم. Thank you so much though, I really appreciate it. Thank you. اینجا یه یادبود می‌بینیم که مربوط به کشته شدگان سال 2002. حالا قضیهش چیه؟ اینجا به خاطر اینکه یه خیابون زنده بار استریت پر بار و کلابه و اندونزی یه کشور اکثرا مسلمونه، متاسفانه یه سری مسلمانای افراطی بودن اون زمان که گفتن که چرا باید یه همچین خیابونی وجود داشته باشه توی اندونزی و اومدن اینجا بمبگذاری کردن و این یادبود رو به یاد اون کسایی که توی این بمبگذاری کشته شدن زدن، اسامیشون رو اینجا نوشتن و مربوط به بگو از کدوم کشور هم هستن. کلیشون هم مسافرها هستن دیگه، چون الان اینجا تو خیابون اگه دیده باشین دیگه همه از سر تا سر دنیا هستن، از استرالیا، نیوزیلند، چه میدونم آمریکا، از همه جا الان اینجا اسمشون اینجا نوشته شده به اضافه خود اندونزیاییایی که اینجا بودن. حالا رسیدیم به اصل ماجرا، خیابون لگیان توی کوتا که دیگه به معروفه به زنده ترین قسمت شهر و همچنین دور تا دور پر بار و پر توریست دیگه. این موسیقی زندهش خیلی بالا. It's what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know. ما میخوایم الان با هم یه سلامتی بریم، البته با پرتقال بدون الکل. سلامتی. شام امشبمونم از همین باره شاورما گرفتیم. طبقه پایینش داره کباب می‌فروشه. Dance the night away when nobody's awake. Gotta be the last to stay. Dance the night away no matter what they say. Dance the night away when nobody's awake. Gotta be the last to stay. بای بای بالی. البته بایش رو متفاوت نوشته ولی دیگه وقت خداحافظی با جزیره زیبای بالیه. بعد از 11 روز این طرفا، حالا بالی و گیلی با هم داریم این جزیره رو ترک میکنیم. میریم سمت کومودو آیلند. جزیره کومودو برای دیدن بزرگترین لیزارد دنیا. امیدوارم که از ولاگای بالی لذت برده باشیم دیگه. رفتیم تقریبا سر تا سر جزیره رو گشتیم به جز اون غربش. خب یه چند دقیقه‌ای وقت داریم قبل از اینکه پرواز بورد کنیم اومدیم از این لانجمون استفاده کنیم و یه صبحونه‌ای بزنیم سریع.
برای اونایی که ولاگ‌های قبل رو ندیدین، ما همیشه هر فرودگاهی که میریم مستقیم اگه وقتایی میریم از لانجش استفاده میکنیم، چون یه کارت عضویت داریم که همه لانج‌ها رو میتونیم رایگان بریم، که این از طریق کردیت کارتمون گرفتیم تو آمریکا و خیلی دقیقاً به راست کار خودمونه دیگه، چون همیشه میریم و دیگه لازم نیست گشنه پرواز کنیم. که از الان مایاشو پوشیده آماده که تا رسیدیم اونجا بپریم تو قایق و بریم سمت اسنورکلینگ. به این فرودگاه مسیر ترمینال تا هواپیما رو کلا باید خودت بری. ما هم الان اومدیم دیگه، سوار این پرواز رو داریم میشیم بریم. آسانسوری داره، نه تله برقی داره، همه رو باید همینجوری بریم بالا. داره. دیگه پروازمون هم از بالی بلند شد، یه نیم ساعت دیگه چند تا جزیره اونورتر فرود میایم توی لابوان باجو نزدیک پارک ملی و جزایر کومودو. اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که اون جزیره کومودو آیلند با بزرگترین خزنده هاشو از دست ندید. بهش میگن اژدهای کومودو. کلی هم غواصی‌های خیلی خفن داره که تو کل دنیا معروفه. تا ولاگ بعد بدرود.